شما؟ تو یه چند روزیه پیدات نیست؟ گفتم خودم بیام دنبال پولم. یه لحظه داداش رفیق، من میخواستم پولتون رو بیارم اما به خدا هیچ فروشی نداشتم. میبینین که وقتی که برای پول مغازت دنبال قرض اومدی گفتی که پول در میارم پس میدم، اونم با سودش. ولی خب مغازه من الان فروش خوبی نداره. وقتی اینجوری دوست ولگرد تو مغازه بذاری یه فرد نجیب کجا بیاد یه چیزی بخره؟ ولی آخه من که ساکت! دارم با این حرف میزنم. بشین. خب تو بگو کی پول منو میدی؟ داداش رفیق، پول که پیشم نیست، ولی یه هدیه دارم. یه هدیه. چه هدیه‌ای؟ داداش رفیق خیلی خوشتون میاد، ولی یه شرطی دارم. شما باید همه بدهیمو صاف کنی. من قرون پولمو ازت میگیرم و یه روپیه هم بهت نمیبخشم، فهمیدی؟ داداش شما گوش کنی، قرون پولتون رو به دست میارین، اما از یکی دیگه. واقعا؟ گوش بیار. دشمن ببینش. ای بابا این که همونه. هدیه‌ام چطور بود؟ واه برو، تو رو میبخشم. داداش رفیق، لطفا گوشی رو بدین به من. این تو کارت حافظه است، من اونو بهتون میدم. باشه زود باش. زود باش دیگه، زود باش. چیزی اذیتت میکنه؟ بابات یه کاری به هم سپرده، این که من بفهمم مشکل تو چیه. مامان، با حرف زدن که مشکلی حل نمیشه. حداقل تلاشمونو میکنیم. بگو. یعنی کی اومده؟ من نگاه میکنم. کیه؟ یه دوست. تو کی هستی؟ بابا خونه نیست. میدونم، من وقت مناسبی اومدم اینجا. بابام عصر برمیگرده. اومدم که عزیزم رو ببینم. در رو باز کن. نفهمیدی چی گفتم نه؟ پس بشنو. من یه فیلم قشنگی پیدا کردم که توش عزیز دلم، یعنی تو، خیلی خوشگل به نظر میرسی. محض رضای خدا اون فیلم ها حذفش کن. به هیچ چه ضرری رسونده؟ ضرر که نرسوندی، ولی میتونی فایده برسونی و در ضمن یه راه حل داره. من امشب در خونمو باز میذارم، اونجا بیا با هم حذفش کنی. قول میدم. من نمیام. پس من میام.
و تا وقتی به بابات نشون ندادم حذفش نمی کنم. امشب منتظرتم، ناامیدم نکن. الان میام. چی شده؟ کجا داری میری ها؟ از عصری سائره تب شدید داشت، میرم بهش سر بزنم. بخواب، راحت باش، بذار اونم استراحت کنه. بخوابینم بذارش اونجا، به جنب یالله. بخواب دیگه. تو که تب داشتی. خیلی زود نفهمیدی. چی بهش میگم؟ ساری. آره ساری. همه ی قدرت دست اونه. از قهرش بترس.
از کسی سوء استفاده نکن. محض رضای خدا اون فیلمو حذفش کن. حذفش میکنم.